ما یک شخصیتی داریم تو کشورمون آقای سید جواد نفری، ایشون مثلا یکی از خیلی فعالیت‌های بزرگی اونجا تو کشور انجام میده. عرض کردم که 90% کتاب نوشته، بزرگترین حوزه 20 تا حوزه علمیه داره و کارهای خیلی زیاد خیلی فعالیت میکنه. منتها ایشون یک بدی داره، مشکلش اینه که وقتی که بعضی جا خیلی سخنرانی میکنه، یعنی هر روز از 2 تا 3 تا سخنرانی میکنه، مثلا درباره مسائل اجتماعی، مثلا تقوا، مثلا نزول جهان. تو اون سخنرانی هم بعضی وقتا کلماتی هست هم ازشون دهان بیرون میاد که مطلب درستی نداره. پس مثال میزنم، وقتی که میخواست این میگه مثلا که ماه اول ماه را میخواست مثلا اینکه بگه که آیا چطوری مثلا محقق میشه، میخواست که ادله اینها را بگه، کسانی که با دوربین میگن که این ولی طوری بشه، اونجا مثلا ایشون یک کنار ادله یک حرفی مثلا زد که این کسانی که میگن که نه با دوربین نمیشه، اینا باید 100 سال پیش به دنیا می آمدن. یعنی یک کلمه مثلا اینکه جوری زده. اگر که مثلا آدم خیلی بزرگیه با خیلی زیاد مثلا بعد اینجوری کلماتی هم از دهانشون بیرون میاد. یا مثلا یکی جایشون درباره اسمت وقتی که حرف میزد، اسمت آدم، خب اونجا هدفش اسمت آدم نبود، همینجوری هدفش دیگه بود. اونجا وسطش این کلمه نه که این که تو قرآن آمده اصلا آدم ها، اینجا فقهای ما این کلمه اصلا را این بره میکنن. خب مثلا یک بعضی میگن قبل از نبوت، بعضی دیگه بعد از نبوت، بعضی دیگه این اشتباهی که بوده، بعضی میگن که نه اینطوری اونطوری، در حالی سری کلمه آمده اینجا اصلا. خب اینجا مثلا فقها چیکار میکنن؟ حوزه جلوی قرآن میاد. خب اینجوری مثلا بعضی وقت کلمه یا شما میتونید یه تنز میزنن یا فلان. حالا این که همه طلاب قبول دارم که اینجوری کلمه نباید حرف زده بشه. منتها این اصل سوال از جناب علی از اخلاقی از دینی شرعی ما که طلاب هستیم وظیفه داریم، ما شاگردان جناب علی، سوالمون اینه که اینجا یک گروه، یک طایفه که کار میکنه طلاب بر علیه همین شخصیت کلیک میسازه، بر علیه همین شخصیت وحی بشه، صبح و شب میتونه همین برای کار میکنه این آدم درستی نیست که بر علیه مرجعیت کار میکنه، دشمن مرجعیت هست، ایشون مثلا اینکه منکر اسمت انبیاء پس از برای اسلام خارجه و اینجوری حرفهای فعالیت‌های صبح و شب به این شخصیت این طرف اصلا نمیکنن. یعنی مردم به اینجوری نشون میدن اصلا الهی و شخصیت بزرگیه. بالاخره انسان اگر ممکن در تربیت یا لفظاش اشتباه باشه، الان همین تربیت ها معنیش این نیست که خدای نخواسته مخالفت با اسمت انبیاء کنه. نه، بالاخره آدم محققیه میخواد یه مسئله رو بگه. ما باید هیچ وقت اینجوری این دین دشمن میخواد که ما بزرگانمون رو بیایم یک باره مطلق نفیش کنیم، چرا بگیم این یه کافره، اشتباه امام اصلی راضی نیست، مطمئن باشید امام اصلی نه انسان بحث علمی میده با خودش هم میکنه، میگه مثلا تو شما این دلیلتان مثلا با این دلیل ما قبول ندارم، این دلیل ما چه دلیل بیاد دلیل بیاد چه مثلا ایشان بحث کنید نشن مسئله روشن بشه و یه اعتدال بره. مثلا این گاهگاهی که تنزها یا مثلا ایشان اظهارات ایشان نه مورد رضایت امام اصلی که اینجوری ببرن زیر شاه مطلقا بکوبنش اصلا این طلابی مثلا این کار میکنن که مثلا که حالا اون خوبی ها زیادی داره، مثلا وقتی که این دوستان که بر علیه اون یک فضایی درست میکنن اون اصلا کارهای خوبشون هم زیر سوال میره. اقوام مردم خودن توی دینی میارن این نگاه که من دیگه اشتراک دارن اینهای خوبشون خودشون دارن میکوبنش. بله این که خوبشون و این همه چیز داره تعریفات داره خوبه اینهای خودشون داره میکننش. بله ضرر داره. همیشه این اختلافات از شیطان درسته. چرا باید اینجوری قشنگ مؤدب انسان میره میشینه میگه آقا ما چند تا سوال داریم مؤدبانه وقت بگیرن آقا صحبت کنن اتفاقا مطلب روشن میشه چه بسا برای آقا بعد متوجه بشه بعد دوباره استقرار نکنه مثلا ندیم اشتباهات رو یا برای خود اینا روشن بشه که بابا این نمیخواد دیگه من مخالف اسم تنظیح من میخوام بگم از این معناست
استفاده میشه. اتفاقا نشون هم میخواد از درجات اسمت را بگه و بعد میگو که بعضی از درجات اسمت برای انبیا این میگه بعضی برای رسولان اولو العزم بعضی برای ائمه معصومین. یعنی این مطلب اون طرفی نازل بود. اون تو کلمه ازشون دهنش بیرون آمد که کل حوزه مثلا اینجا برای این میاد. حالا این کلمه را ما هم میگیم که این کلمه آقا نبایدشون میزد. اون تو بالاخره انسانه آدم بالاخره حتی همینجوری این آقایان نظرم داره خدمت بگید کلمات شما اگه میشه اینجوری نفرمایید. اصلا یه جوریه بگیم پیامد منفی نداشته باشه. میشه بالا بهشون بگید. مطمئناً یک جوری میشه و یعنی الان یعنی طلابی که هستن بین اونها یک دعوی شروع شده، یکی مدافع اون شخصیت شدن، یکی مخالف این شخصیت شده. برای دشمن هم همین میخوان. بله حالا مثلا اینکه دشمنی اصلی داریم با تامیشه باید با هم دیگه خیلی انتظام کنیم. بله این دشمنی از وهابیان موضوع که رسول ایرانی جهانی بله و اسرائیل یعنی بله آفاید کنیم دشمنیمون فرمولا بکنیم. بله وقتمون را برای امریکا و اسرائیل و وهابیت و بله علیه ملاقات کنیم، علیه نظام بریم به روشنگری کنیم، یعنی توی خودی را بکنیم. پس این نقایص بشری که بالاخره من هم دارم، جناب علی هم داری، هم روی آقای داریم، من هم اصلی نیستیم، بالاخره اشتباه را میکنیم و تعابیر من اونجا که باید خوب باشه خوب نیست، من هم بیاره بکنیم برادرانه میگه مرآتون مهم، مرآت آینه اینه، یعنی هم خوبیای انسان نشان میده، هم نقطه تاریک که بعد انسان نشان میده. باید اینجوری باشه بسکن به جمع بشید که محترمانه هم هست. یعنی ولو مثلا اینکه ایشون اشتباه هم کلمات را حد زده باشه، باز هم بر علیه ایشون نباید توی صحنه بیایید. نباید این کارو بکنید. حتی اون اگه این شکل خیلی باش بسید و نفسی شما ببینید که چیزانه به تذکر میگید اینجا این تعدیل نیاد. مردم چیزیه میفهمن، خد میفهمن. اما اگر فرض این دوستان بهانه بیارن بگن که این آقا حرف ما را قبول نمیکنه، پس ما باید برای ایشون کلیک بسازیم. اینجا از اون جاست که سکوت چون چیز ساختن مطمئنن فتنه ایجاد میکنه، آتش تو خودیا ایجاد میکنه و ضررش دستی بیشتره. اصلا کلش ضرره، نیسته با همونه کلش ضرره و به نفع دشمنان امین اسلام و مکتب اهل بیت. ولو اون آقا مثلا حرفی گوش نکنه، بازم ما باید سکوت کنیم. سکوت کنیم. انسان یه اشتباهی میکنه و حالا یه رد متفر علیه اون شخصیت نباید تو صحنه بیاییم و مردم را مثلا بگیم که مردم این این که قطعا این کارشان حرام و مورد ازداج مانعش نیست. گناه هم نیست و گناه هم هست. مطابق جانه میگم اگه نگه که قافل باشه یا اینجوری آدم نباید اینجوری احساسی بشه یک شخصیت علمی یا اینجوری بکوبه یا بکوبه یه عالم شیعه یا اینجوری خوبی. این دوستان نظر اینه میگن که ما به این آقا این بزرگی که هست بهشون توهین نمی کنیم، فقط میگیم که این کارشون اشتباهه و مردم هم اطلاع میدن که مردم آقا باشون. چرا کلیت میسازی؟ خب برو با خودش بشی صحبت کن. صحبت که چرا که صحبت کردن خیلی کار رو بهتر هست. اونم خیلی داره شما دلسوزی، خیرخواهی. راست میگه این حرف رو نباید یه جوریه میفهمه و این بهتر تا که هیچ چیزی بسازی و ذهن مردم رو آشفته کنی و صبح و شب مثلا اینکه برای علیهشون. چون اینجوری مردم هم اصلا از روحانیت دور میشن، از مثلا نه با اون سید بزرگوار مثلا از علمای دیگه هم متنفر میشن، میگن که علما همشون با هم میشن یا نه مثلا اینکه اینطوری حرف با هم مثلا میشن. از رحمایی جنابی خیلی ممنون انشاءالله. خدمات دعا دارم انشاءالله. خدا حافظشون باشه. فی امان الله حفظتهم الله. ایشون حضرت آیت الله معیبی هستن. خدمات دعا خدا حافظ.